به نام یگانه نیروی عشق. سلام عرض میکنم خدمت شما سروران عزیز، همراهان گرامی که دارید این ویدیو رو نگاه میکنید و به سهم خودتون در گسترش نور و آگاهی بر روی زمین و در وجود متعالی خودتون دارید تلاش میکنید. عرضم به حضورتون که امروز میخوایم درباره دو سبک متفاوت از زندگی صحبت بکنیم. این ویدیو بسیار بسیار مهمه. امیدوارم که پیام نهفته در سخنان من رو بتونید با آگاهی کامل بهش گوش بکنید و دریافت بکنید که اگر این گونه بشه مسیر جدیدی در زندگی برای شما تعریف میشه که اصلا برای بقیه مردم غیر قابل باوره که چنین زندگی رو هم میشه داشت. ما دو نوع زندگی داریم. یک سبک از زندگی اینه که ما برای رسیدن به خواسته هامون به صورت کاملا انفرادی و با توکل و توجه به توانمندی هامون، هنرمندی هایی که کسب کردیم، بیایم و تلاش بکنیم برای رسیدن به خواسته هامون و برآورده کردن نیاز هامون. این یک سبک از زندگیه که خب عموم مردم دنیا دارن این گونه زندگی میکنن و به نوعی کامل روی خودشون و فکر خودشون، مغز خودشون، توانمندی های خودشون، اون چیزی که میبینند، میشناسند و در اختیار دارند در واقع تکیه میکنن و بر اون اساس دارن زندگی میکنن. یک سبک دیگری از زندگی وجود داره که کاملا متفاوته با این سبک و اون وقتیه که انسان آگاه میشه به این که یک وجود بی نهایتی هست که با کل جهان هستی یگانه است و اون موقع میفهمه که برای به دست آوردن چیزها در دنیای بیرون نیازی به تقلا و التماس نداره، چون که جهان هستی داره به نظم و دقت کار خودش رو انجام میده و تمام چیزهایی که با هم فرکانس و هم ارتعاش و همسان هستند رو در کنار همدیگه قرار میده. یعنی کار اصلی رو در حقیقت جهان هستی داره انجام میده و کار ما فقط هم ارتعاش شدن با اون چیزهایی که میخوایم تجربهش بکنیم. خب در این دو نوع سبک از زندگی ما دو رویکرد متفاوت داریم دیگه. یک رویکرد انفرادی، یک رویکرد که ما رو در واقع تشویق میکنه به این که تو در این زمانی که داری زندگی میکنی و در این زمانی که داری باید به اون مثلا چیزی که میخوای برسی. خب و بنابراین بحث هدفمندی، هدفگذاری، زمانبندی برای رسیدن به خواسته ها و این مسائل پیش میاد که چیزیه که برای شما فکر نمی کنم ناآشنا باشه. خیلی شنیدی توی صحبت ها و نمیدونم این پکیج های موفقیت و این داستان ها که اساتید میان میگن باید هدف گذاری بکنیم، باید به فلان هدفمون در این زمان برسیم، اگر ما هدف گذاری نکنیم، تایم بندی نکنیم، انگیزه‌ای برای حرکت کردن نداریم، ما باید سوخت حرکت به خودمون بدیم. از این حرفایی که به هر حال کم هم نشنیدیم. و وقتی که این حرف ها به وجود میاد، شما ناخودآگاه خودتون رو زیر بار یک مسئولیتی احساس میکنید که باید اون بار مسئولیت رو به دوش بکشید. یعنی یک وظیفه‌ای برای خودتون تعریف کردید که این وظیفه رو باید به انجام برسونید و تا وقتی که به انجام نرسوندید در آرامش نیستید، حال خوب رو نمیتونید تجربه بکنید. و عموما به خاطر اینکه خب شرایط بیرونی همیشه بر وفق مراد که نیست، که همیشه در حال تغییر و تغیره، عملا هدف گذاری و زمانبندی ما هیچ اهمیتی برای دنیا و کائنات نداره و زیر سوال میره. و ما چون یک بار، دو بار، 10 بار این کار رو میکنیم و نتیجه نمیگیریم و میبینیم که بابا زور شرایط بیرون خیلی بیشتر از ماه. مثلا شما فرض کنید که تو همین مثال شرایط حال حاضر تو ایران بزنم، شما مثلا برای خودتون فرض کردید که برای خودتون هدف گذاری کردید که من تا سال آینده باید یه دونه مثلا خودروی 1 میلیاردی بخرم و باید برای رسیدن به این تلاش بکنم، نمیدونم
چیکار بکنم، این کارو بکنم، اون کارو بکنم و یه برنامه ریختید برای خودتون بر اساس حالا اون توانمندی‌هایی که دارید و میایید و شروع میکنید کار کردن. میبینید که اون خودروی 1 میلیاردی که الان مثلا دلار یه دفعه 2 برابر شد، اون خودروی 1 میلیاردی شد 2 میلیارد قیمتش. دوباره نمیدونم فلان اتفاق افتاد، اون خودروی 2 میلیاردی شد 4 میلیارد. فلان اتفاق افتاد. همینجور این تورم و این در واقع شرایط اوضاع دنیای بیرون شما رو داره نسبت به اون زمانبندی که دارید در واقع دورتر و دورتر میکنه این هدف رو برای شما. و شما وقتی که تو این شرایط هستید میبینید که حالتون خوب نیست و با حال نامناسبی دارید زندگی میکنید و این اصلا کلا این سبک از زندگی رو من خدمتتون عرض بکنم که وقتی که شما دارید یعنی قائل به این هستید که شما برای رسیدن به خواسته ای باید زمان صرف بکنید. این طبق تفکری که همه مردم دارن و این باوریه که میخوام این باورهای ریشه‌ای که جلسه پیش درباره‌اش صحبت کردیم توی ویدیو قبلی که گفتیم ما باید این درخت باور نفس و منیت و این وجود فیزیکی خودمون از ریشه بکنیم. یعنی چی؟ وقتی که شما این باور رو زیر سوال میبرید که چرا من باید برای رسیدن مثلا به یک خودروی مورد علاقم 1 سال صبر بکنم، چرا باید انقدر طول بکشه، کی گفته که مثلا به دست آوردن انقدر پول قراره انقدر زمان صرف بشه. وقتی که شما این باورها رو کم کم زیر سوال میبرید متوجه میشید که بقیه مردم، عامه مردم دارن در یک فضایی زندگی میکنن و خودشون رو باور کردن که برای رسیدن از یک نقطه به یک نقطه دیگه، برای رسیدن از یک وضعیتی به یک وضعیت دیگه نیازمند صرف زمان هستن، نیازمند پیمودن یک مسیری هستن و به عبارتی دارن اسپیس کلپس میکنن، یعنی دارن فضا رو در مینوردند برای رسیدن به خواسته هاشون. این یک سبک از زندگیه که خب عامه مردم دارن باهاش زندگی میکنن و نتیجهش هم داریم میبینیم در دنیای بیرون. آدما عموما در آرامش نیستن، آدما به اهدافی که دوست دارن نمیرسن. آدما برای رسیدن به یک چیزی در دنیای بیرون باید سخت و مجدانه تلاش بکنن، تقلا بکنن، فکر بذارن و اصلا ارزشی واقعا نداره که دیگه بعد از این همه شما سختی و تلاش بخواید مثلا به یه چیزی برسید. اما یک سبک از زندگی وجود داره که زندگی بهشتیه که شما میتونید زندگی رو در همین جا و همکنون روی زمین تجربهش بکنید. وقتی صحبت از بهشت داریم میکنیم، بهشت یک وضعیت از آگاهی شماست، یک بازتاب از آگاهی شماست، نه اینکه یک مکان باشه که ما منتظر باشیم که به اون مکان بریم حالا بعد اونجا زندگی بهشت رو تجربه بکنیم. شما آگاهیتون که در وضعیت بهشت قرار بگیره رو هر جایی در هر سطحی از در واقع حیات که باشید دارید بهشت گونه زندگی میکنید. پس اون سبک از زندگی بهشتی چگونه است؟ اون سبک از زندگی بهشتی میگه که شما برای رسیدن به خواسته هاتون نیازمند صرف زمان نیستید، نیازمند پیمودن مسیر نیستید. اون خواسته از قبل وجود داره، شما فقط باید هم ارتعاشی با اون خواستتون داشته باشید، اون خواسته راهش رو به شما به سمت زندگی شما پیدا میکنه. آیا این صحبت ها به قلبتون میشینه؟ پس با دقت گوش بکنید به این حرفا. اگر قلبتون این سخن‌ها رو تایید میکنه بدونید که این حرفا برای هر کسی نیست. این حرفا برای شماست که قلبتون داره این حرفا رو میپذیره. و اگر قلبتون این حرفا رو هنوز نمیپذیره بدونید که هنوز وقتش نشده. روزی جای دیگر این سخنان رو به نحوی دیگر خواهید شنید، منتها حال با پیمودن رنج بیشتری. این سبک از زندگی که در واقع بهش میگن برای رسیدن به خواسته ها شما نیازمند صرف زمان نیستید، شما فراتر از بعد زمان میرید و برای رسیدن به خواسته هاتون تایم کلپس میکنید. اجازه میدید که همزمانی ها شما رو به خواسته هاتون برسون. ما در مثال قبل گفتیم که اون شخص میخواد مثلا به فلان ماشین مورد علاقش برسه، شرایط اوضاع بیرونی داره اون رو دور میکنه از اون خواستش.
حالا بیایید برعکسش رو تصور بکنیم. اگر ما بتونیم به درجه از آگاهی برسیم که خودمون رو با جهان یگانه بدونیم و فراتر از بعد زمان به داستان زندگی نگاه بکنیم، فکر کنید که تمام هستیش میخواد که شما به اون هدفتون برسید و تمام همزمانی ها، انسان ها، شرایط، اوضاع، احوال بیرون داره برای شما مسیری رو هموار میکنه که شما به اون خواستتون به راحتی برسید، بدون رنج، بدون تقلا، بدون التماس. شرایط رو برای شما وجود میاره، یه پیشنهاد کاری خوب به شما داده میشه، نمیدونم یه وضعیت مالی براتون به وجود میاد که شما به راحتی بر اثر همزمانی ها، بر اثر اتفاق افتادن همزمانی ها در زندگیتون به اون خواستتون میرسید. خب چرا برای یک کسی همزمانی ها اتفاق میفته و خیلی راحت به تمام خواسته هاش میرسه، برای یکی نه؟ این تفاوت در نوع نگاه ما به دنیاست، تفاوت در سطح آگاهی ماست که آیا ما داریم زندگی رو یک محل پر از رنج و درد و تقلا و التماس برای زنده موندن و راضی شدن به حد اقل هامون میبینیم، مثل این اردوگاه هایی که در زمان جنگ جهانی دوم بود، اردوگاه های کار اجباری بود و اسیران جنگی رو میبردن اونجا و میگفتن که کار کنید، اگر از صبح تا شب کار بکنید، اگر کار نکنید خبر غذا نیست. و برای حد اقلاشون، برای یه غذای بی خودی که جلوشون میذاشتن، اینا مجبور بودن که از صبح تا شب کار بکنن و برای حفظ جونشون، چون اگه کار نمیکردن میکشتنشون. حالا ببینیم آیا سبک زندگی بیشتر مردم دنیا به این سبک از زندگی شباهت نداره؟ یعنی قبول کردیم خیلی از ماها که ما در یک اردوگاه کار اجباری به دنیا اومدیم، دنیا رو یک اردوگاه کار اجباری میبینیم و میگیم باید صبح تا شب تلاش بکنیم برای اینکه زنده بمونیم، برای اینکه به حد اقلامون برسیم. اما اگر روی آگاهی خودمون کار بکنیم، متوجه بشیم که ما اصلا از قبل هر چیزی رو که میخواهیم وجود داره. به قول خانم استرهیس یک کتابی داره عنوانش اینه: بخواهید و به شما داده شده است. یعنی اون چیزی به شما از قبل داده شده، شما فقط کافیه که یاد بگیرید که با اون چیزی که میخواید هم ارتعاش و هم فرکانس بشید و اون چیز به راحتی زندگی مسیرش رو به زندگی شما باز میکنه و شما قرار نیست برید دنبالش، التماسش رو بکنید. چون چه شما برید دنبالش چه اون بخواد بیاد دنبال شما، جهان هستی داره یک انرژی رو صرف میکنه. پس بنابراین نیازی نیست که شما بخواید ذهنی، با برنامه ریزی، با هدف گذاری، با تلاش، با تقلا، با فکر، با تلاش فیزیکی خودتون بخواید به اون چیز برسید. جهان هستی این کار رو به راحتی برای شما انجام میده. آیا این حرف برای شما قابل پذیرشه؟ پس خوش اومدید به زندگی بهشتی. فکر بکنید بهش، به اینکه شما میتونید به راحتی به تمام آنچه که میخواید برسید. قرار نیست التماس بکنید به جهان هستی. ما فرزندان پادشاه هستیم. خداوندی که ما رو خلق کرده و در ما زندگی دمیده، زندگی که در ما جاریه که اسمش همون خداونده، میخواد که از موهبت‌های زندگی استفاده بکنه. تنها مانعی که برای تجربه اون وجود داره این وجود توهمیه که ما برای خودمون ساختیم که منم این توانمندی ها رو دارم، با فکر خودم میخوام این کار رو بکنم. نشستیم پشت فرمون، ول نمی کنیم این فرمون، میگیم نه اون مسیری که من میدونم اونو باید بریم. شاید خدا یک راههایی رو سراغ داشته باشه که تو اصلا خبر نداری ازش، که حتما اینطوره. خدا راههایی رو میشناسه که اصلا در دید شما نیست و شما اجازه نمیدی که خدا از اون راهها تو رو به خواستت برسونه. بعد میگی زندگی سخته، زندگی رنجه، زندگی تقلاه. پس بیایم یک بار برای همیشه فکر بکنیم که آیا ما داریم با آگاهی سطح پایین به دنیا نگاه میکنیم، فکر میکنیم که اینجا یک اردوگاه کار اجباریه، یا نه فکر میکنیم که اینجا یک مهمانیه که همه چیز از قبل آماده است، یک مهمانی سلف سرویسی که همه چیز آماده است، هر چیزی رو که دوست داشتی برو بردار استفاده کن. خداوند بدون محدودیت جهان رو خلق کرده و میگه برو عزیزم، من تو رو خلق کردم، برو هر چیزی که دوست داری بردار استفاده کن. محدودیتی وجود نداره، کمبودی وجود نداره. و
برای رسیدن به این نوع آگاهی ما در واقع تلاش میکنیم روی خودمون. به جای اینکه برای به دست آوردن یک چیز در دنیای بیرون بریم کلی بیرون تلاش بکنیم، آخرش هم به زور به اون خواستمون برسیم یا نرسیم، به جای اون بیایم یه مدت رو آگاهیمون کار بکنیم. حالا این مدت برای هر فرد میتونه متفاوت باشه. روی آگاهیمون کار بکنیم و اجازه بدیم که اون نیروی آگاهی درونمون، اون خداگونگیمون، اون انرژی خلاق درونمون، اون هماهنگی ها رو، همزمانی ها رو برای ما با وجود بیاره و ما در محور زمان زندگی بکنیم. به جای اینکه در محور فضا و مکان زندگی بکنیم، خودمون رو جسم بپنداریم و برای رسیدن به یک نقطه از یک نقطه به یک نقطه دیگه نیازمند صرف زمان باشیم، در محور زمان زندگی بکنیم، خارج از بعد فیزیکی خودمون زندگی بکنیم و اجازه بدیم که در این بعد دیگه در محور زمان همه زمانها بر روی همدیگه حضور داره و شما وقتی که این زمانها روی همدیگه میفته، دریچه‌ای باز میشه که یک اتفاقی از یک زمان دیگه میاد در زمانی که شما دارید زندگی میکنید وارد میشه و این به این میگن همزمانی ها اتفاق میفته و شما به راحتی به خواسته هاتون میرسید. حتما در این باره بیشتر با هم صحبت خواهیم کرد. به این فکر بکنید تا اون زمان که بیشتر با هم صحبت خواهیم کرد، به این موضوع فکر بکنید که آیا قلب شما میپذیره که نوع دیگری از زندگی رو میشه داشت که در اون زندگی رنجی وجود نداشته باشه، شما به راحتی به خواسته هاتون برسید، نیازمند فکر، تقلا، التماس و تلاش بیهوده نباشیم و فقط اون کاری که لازمه رو انجام میدیم، نتیجه رو خداوند با اون قدرت بی‌نهایت خودش در زمانبندی های مختلفی که روی هم قرار میده و هم زمانی هایی که برای ما اتفاق میفته رقم میزنه. آیا میتونیم این رو بپذیریم؟ و اگر میتونیم بپذیریم، بیشتر بهش فکر بکنیم و بیشتر در بارش مطالعه بکنیم، ببینیم که آیا میشه این گونه زندگی کرد یا نه. براتون بهترین ها رو آرزو دارم. توی کامنت ها برام بنویسید نظرات ارزشمندتون رو و تا ویدیوی بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.